چشمت خراب کن با یک نگاه غوره ما شراب کن. چشمم روی من زمان بخونم به قول آقای صفی آدم یه جسد میشه از خود میاره حالا بجی حواله میشه چی بخونی. دیشب شب جنون بسون بخونه نشد امشب برای شما بخونم. ما را به یک اشاره چشمت خراب کن با یک نگاه غوره ما شراب کن. گم گشته ایم در دل صحرای بی کسی، ای سوره مبارک تا شتاب کن. گم گشته ایم در دل صحرای بی کسی، ای سوره مبارک تا شتاب کن. صلوات ای بلند آواز نامت در جهان، ای امام عشق یا صاحب زمان، ای بلند آواز نامت در جهان، ای امام عشق یا صاحب زمان، ای حدیث دلنشین راستی، خوش به حال هر که را تو خواستی، ای حدیث دلنشین راستی، خوش به حال هر که را تو خواستی. خسته بود دل، خسته بود دل، خسته بود دل، بنده از این روزگار بی قرارم، بی قرارم، بی قرارم، بی قرارم، بی قرار. اجل دیگه صاف شدم، اجل دیگه صاف زمان. با تو جوشان چشمه احساس ها، با وجود تو معطر یاس ها، عشق تو مرهم به درد سینه ها، چشم به راه تو اما دیده ها، عشق تو مرهم به درد سینه ها، چشم به راه تو همه آیینه ها، بی قراره، بی قراره، بی قراره. رویت رویت
شب
تأثیر داره فرج آور منظما سلام. بسم الله الرحمن الرحیم. یا رحمان و یا رحیم، دل به سوی تو یا امام رضا، جان به بوی تو یا امام رضا. هر دو از یک دیگر کنند مدام، جستجوی تو یا امام رضا. ترسم آخر که هر دو را بکشد، آرزوی تو یا امام رضا. امروز اول برج 8388 مطابق با 4 ذی‌قعده که این نام این هفته این دهر به نام دهه کرامت نامگذاری کردند. یعنی اول ذی‌قعده تولد حضرت معصومه سلام الله علیها، جای همه عزیزان خالی عجب جشن باصفایی گرفته بودند مقوم. و 11 هم که تولدی حضرت صابر الحجت علی بن موسی رضا علیه السلام. قدم زروی ارادت در آن حریم گذار، خدا انشاءالله نصیب و روزی کنه. قدم زروی ارادت در آن حریم گذار، که آرمیده خدا را در آن حرم ناموس. شهنشهی که نوازد ز مهر آهو را، کجاست درگه لطفش رود کسی مأیوس. ای شهنشاهی که شاهان با نگین و تخت و تاج، بر قدم بوسی خدام تو باشند احتیاج. ذره‌ای از خاک پاکی آستانت می کند، دردمندان دو عالم را به یک ایما علاج. گر فتد عکسی ز قندیل تو در باغ بهشت، حوریان بر کف نگیرند گاه آرایش زجاج. جلوه گلدستت از نخل طوبا برده زیب، نکهت صحنت ز فردوس برین بگرفته باد. آب سقاخانت در تشنکامان وصال، هست چون آب بقا جان بخش در عین المزاد. گر بدیدی زیب فرش سنگ ایوان تو را، کی نمودی قیصر و جم آرزوی تخت عاد. بقعی نورانیت را از خواندن مدح نیست، عرش در نسبت چو فرش است آن رفیع الامتزاج. گر بدیدی زیب فرش سنگ ایوان تو را، کی نمودی قیصر و جم آرزوی تخت عاد. یک طواف مرقدت 70 حج اکبر است، خدا نصیب روزی کنه همه آرزومندان.
یک طواف مرقدت 70 حج اکبر است، بلکه افزونتر به نزد عارفان اهل ناج. آرم استدلال این مصرع ز قول مصطفی، تا نیارد مدعی این نظم موزون را لجاد. گر نصیری خواندم ناواقفان از عشق تو، ترک عشقت کی کنم از گفته های واج واج. نه خدا دانم تو را نه از خدا دانم جدا، ملک حق از تو منظم امر حق از تو رواج. یا علی مسرضا ای کعبه قرب و صفا، ای که هر درد از در دولت سرایت شد علاج. من نیارم شکوان در حضرتت از درد خیش، آستان بوس تو باید غم نیارد بر مزاد. ناصبوری های دل هر لحظه می گوید بگو، من به گلزار تو فائز گشتم بی سر و کاج. اکبر از لطف تو خواهد نونهال خیش را، تا چو من گردد مقیمی کعبت از دیر داج. صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد. خواهی دلا که درد تو را حق کند دوا، رو کن بر روضه و حرم حجت خدا. فرزند برگزیده موسی ابوالحسن، سلطان طوس خسرو دنیا و دین رضا. عاشق همیشه دیده به معشوق افگند، بندد نظر ز همت والا ز ماسوا. هرگز رضا شناس نظر می نبسپرد بر زیب و زینت حرم و گنبد طلا. بهر خطاب مطلع دیگر زنم رقم، تا آفرین مرا رسد از عرش کبریا. ای کائنات را بدرد روی التجا، و ای ممکنات را ز تو هر حاجتی روا. هم استوار است و مقالات احمدی، هم آشکار است و کمالات مرتضی. بی طوف آستان تو ای کعبه مراد، سودی به حاجیان چی از آن مکه و منا. گیرند مهر و ماه به هر بامداد و شام، از عکس قبه حرمی اطهرت بیا. چون مکه کسب نور ز خورشید می کند، دارند در دو صحن تو باغ ارم صفا. خضرت گهی سواری و موسی گهی جلوس، آن غاشیه گرفته به دوش من به کف عصا. روح الله به درگاه آید به حاجتی، برگردد از حضور تو بر نوع قهقرا. گردی رهد به جامعه محشر انیس قبر، خاکی درد به نور به سر بیز توتیا. یک ذره از غبار زریحت هر آن که جست، آسوده گشت از تعب و رنج کیمیا. ایمین که از عذاب الهی شود کسی، که از شرط حال راه برد بر شروطها. سرگشتن سوی وادی دوزخ رو خاورد، هر کس که از حصار ولای تو شد جدا. باید کند مصافحه بارنده اله،
دستی که شد ز دامن حب شما جدا. بی امر تو وحوش نخیزند از زمین، بی حکم تو طیور نپرند در هوا. تا شش جهت به بندگیت معترف شوند، در 7 جا ستود تو را شاه اولیا. از بندگان حلقه به گوشت یکی قدر، و چاکران حکم نوشتد یکی قضا. فرمان برد صفوف ملائک بر زمین، مدحت گرد صفوف ملائک بر سما. آن کیست که از جوار تو چون شد سوی وطن، چشم دلش نبود به هر منزل اصطفا. بی نامه ولایت تو مستجاب نیست، 30 سال گر به کعبه نماید کسی دعا. همراه داشت حرز ولای تو جبرئیل، ره یافتی وگرنه کجا سوی آن عبا. در حیرتم از چی نیاورد جبرئیل، با خویشان عبا به بیابان کربلا. تا بهر دفع تابش خورشید پوشدش، بر روی نعش پاک حسین از رهی وفا. در مجلس یزید جفاجو نهد ضمیر، بر فرق نوعروس جگر خون نینوا. اندر خراب آورد از بدبان شقی، باری کفن رقیه چو رفت از غم و عنا. بس گوهری که کلک تو از خیش در گرفت، آری وصال شعله بود ذکر نینوا. از بهر رستگاری اهل عذاب بگو، فاغفر لنا بفضلك یا سامع الدعا.